مسئله 4.40. توی این مسئله یک خرپا داده شده و صورت سوال میگه که نیرو رو در عضو آبی پیدا بکنید. خب برای اینکه نیرو رو در عضو آبی پیدا بکنیم ابتدا لازمه یه تعدادی محاسبه و ابعاد اندازه به دست بیاریم. دقت کنید برای حل مسئله روش‌های مختلفی هست که من یکی از اونها رو اجرا میکنم. خب اولین قدم این هست که فاصله ها رو در بیاریم. ما الان یه خرپای متقارن داریم که طول پایین 8 متر هست و این بالا 5 متر. 8 منهای 5 میشه 3. پس فاصله نقاط آبدی از لبه ها از هر طرف 1.5 متر هست. خب این راجع به ابعاد کلی. نکته بعدی این آبی یا مثلث آبی هست که اینجا داریم. این مثلث من برای که زاویه تتا رو به دست بیارم ضلع روبرو میدونم که 2 متر هست. از طرف دیگه میدونم که این فاصله اینجا هم 1.5 متر بود، پس فاصله باقی مونده هم 1.5 متر میشود. 1.5 متر میشه. این هم که 2 متره، پس این مثلث بعد پایینش ضلع پایینش 3.5 متر خواهد بود. پس مثلثی داریم به ابعاد 2 در 3.5 و اگر تتا رو بخوایم به دست بیاریم تانژانت تتا میشه نسبت 2 به 3.5. مقدار تتا رو اگر به دست بیارید 29.7 درجه میشه. این هم یکی از ابعاد. نکته دیگه اینه که ابتدا بریم عکس‌العمل تکیهگاه F رو به دست بیاریم. تکیهگاه F از نوع اتصال مفصلی هست، پس 2 تا عکس‌العمل خواهد داشت، FY و FX. اگر توی این خرپا بیاییم و حول نقطه E گشتاور بگیریم، سیگما M حول نقطه E مساوی 0 قرار بدیم، خب مؤلفه FX هست میشه و مقدار FY به دست میاد. به چه صورت؟ میشه 10 ضرب در فاصلش که 6 متر باشه تا نقطه E، 10 ضرب در 6 بایستی با FY ضرب در 8 متر برابر باشه. پس میتونیم مقدار FY رو به دست بیاریم. میشود 60 تقسیم بر 8 7.5 کیلو نیوتن. 7.5 کیلو نیوتن. خب این هم مقدار FX رو لازمش نداریم برای حل مسئله. خب حالا برای پیدا کردن نیرو توی عضو آبی من میام این خرپا رو از وسط این اضلاع آبی و BC سکشن میزنم و میبرمش به این ترتیب. از وسط میبریمش. خب حالا 2 تا نیرو ایجاد میشه. یکی نیروی توی عضو CD که به این شکل هست و یکی هم نیرو توی عضو آبی که من از این سمت گذاشتم. برای اینکه نیرو توی عضو آبی پیدا بکنیم، چون تکیهگاه‌های خرپا هم عکس‌العمل‌های افقی و عمودی دارند، برای اینکه مشکلی پیش نیاد برای این عکس‌العمل‌ها و بخوایم ساده‌تر مسئله رو حل بکنیم، یه نقطه‌ای رو در نظر بگیرید. نقطه‌ای که اینجا هست، من ضلع DC رو ادامه میدم تا به یه نقطه برسه. پس ضلع DC رو ادامه دادم تا برسه به یه نقطه‌ای که اینجا مشخصش میکنیم. این نقطه میخوام برای سمت راست خرپا حول نقطه اینجا اسمشو بذاریم نقطه H، مثلا حول نقطه H گشتاور بگیریم. اگر حول این نقطه گشتاور بگیریم نیروی آبی باقی میمونه، نیروی CD حذف میشه چون از این نقطه میگذره، مؤلفه افقی در از تکیهگاه F هم هست میشه و مؤلفه عمودیش که مقدارش رو به دست آورده بودیم 7.5 باقی میمونه و فقط با یک گشتاورگیری میتونیم مجهول مسئله رو که مقدار نیروی آبی هست به دستش بیاریم. خب پس من مینویسم سیگما M حول H مساویه با 0. خب قبل از اینکه برم این مقدار رو حساب کنم، فاصله نقطه B رو لازمه که تا نقطه H حسابش کنیم. برای اینکه فاصله نقطه B رو تا H حساب کنیم دقت کنید به این مثلثی که اینجا تشکیل میشه، این مثلث و مثلث این قسمت. این 2 تا مثلث با هم متشابه هستن. خب توی مثلث کوچکتر ضلع عمودیش 2، ضلع افقیش چقدر بوده؟ ضلع افقیش 1.5 متر این سمت داشته و 2 متر هم این طرف میشه 3.5.
توی مثلث بزرگتر ارتفاعش 6 متر هست و این طول رو میخوایم پیداش بکنیم. خب پس من مینویسم نسبت 2 به 3.5 بایستی با نسبت 6 به x برابر باشه. خب میتونیم ساده بکنیم. 3 و x میشود 10.5. x میشه 10.5 متر. پس فاصله افقی نقطه D در اصل از نقطه H که مد نظر ما هست 10.5 متر خواهد. خب شکل رو من تمیزترش بکنم که بتونیم باهاش کار بکنیم. این راجع به شکل. خب یک مرتبه دیگه من خط در اصل DC رو و نقطه تماسش که H هست رو مشخص بکنم. ما الان این فاصله رو به دست آوردیم 10.5 متر. خب حالا بیایم و حول نقطه H گشتاور بگیریم ببینیم چی میشه. خب نیروی CD یا DC که از H میگذره، نیروی آبی رو داشتیم اینجا، مؤلفه افقی هم که حذف شد، مؤلفه عمودی رو داشتیم با مقدار 7.5. خب جایگذاری میکنم. یک مقدار 7.5 دارم به صورت پاد ساعتگرد، 7.5 ضرب در فاصلش. خب از این نقطه این طول رو من داشتم 10.5، 1.5 متر هم به سمت راست داریم تا نقطه F، پس میشه 12 متر. پس 7.5 ضرب در 12 به صورت پاد ساعتگرد. یه نیروی 10 هم دارم که میشه 10 ضرب در بازوش رو هم داریم 6 متر ضرب در 6. دیگه چی دارم؟ نیروی آبی رو دارم که با زاویه 29.7 درجه قرار تجزیه بشه. پس می نویسم وقتی تجزیهش هم میکنیم به دوتا مؤلفه، هر دوتا مؤلفه حول نقطه H به صورت پاد ساعتگرد، به صورت ساعتگرد گشتاور ایجاد میکنم. پس میذارم به اضافه خب آبی کوسینوس 29.7 یعنی مؤلفه افقیش در اصل ضرب در فاصلش که 4 متره. مؤلفه افقی فاصلش تا H این فاصله هست 4 متر، پس ضرب در 4 به اضافه آبی سینوس 29.7 ضرب در مؤلفه عمودیش رو دارم می‌نویسم ضرب در این فاصله. این فاصله چقدر بوده؟ فاصله کل بود 10.5، این فاصله 1.5 متر کمتره، پس میشه ضرب در 9 مساوی با 0. خب میتونیم از این رابطه مقدار آبی رو حساب کنیم. مقدار آبی رو حساب کنیم از این رابطه. اگر مقدار آبی رو حساب بکنیم، مقدار آبی میشود 3.78 کیلو نیوتن. باز هم تاکید میکنم این مسئله راه حل های مختلفی داره که من یکی از راه حل ها رو اجرا کردم.